خانم آقایان، بیش از 6 ماهه که سازمان مجاهدین خلق ایران که دستش تا مفرق به خون ملت ایران آلوده است ما رو هدف خودش قرار داده. اسم مجاهد میارم برای اینکه شما تیمی هستید که سازمان مجاهدین خلق علیه تلویزیون کانال 1 درست کرده و مسئولیتش متوجه شخص مسعود رجویه و شخص مریم رجوی است که به حقوق این ملت طی قرن‌ها طی سال‌های گذشته تجاوز کردید. شمایی که با پول عربستان، با پول کویت، با پول صدام حسین رفتید علیه ملت خودتون وایسادید. ارتش عزدی بخش دو تا تانک شکسته صدام آورده که ارتش عزدی بخش خیال کرده منم حالا 4 تا بچه مجاهدم که از این مزخرفات بگه جا بخورم. تنبونتون رو نمیتونه بکشین بالا. جوانای ما رو این مدت به کشتن دادین. درود به آقای عبدالشمسی که وایساد زنش رو تقدیم مسعود رجوی کرد. اینو می‌خواستیم بشنویم؟ رفت وایساد مقابل عکس مریم و مسعود تعظیم کرد. تخم بی غیرتی رو خواسته از شما بکاره و کاش با من طرف نشید. به صلاحتون نیست خانم رجوی، خانم عبدالشمسی، خانم طایفه قاجار. نید با من شوخی نکنید. بابا این شیر رو ببینید، اینم دم شیره. بهتون گفته بودم حیثیت براتون نمیذارم. یه فیلم رو فردا نشونتون میدم که آقای رجوی رفته خدمت آقای صدام حسین صندوق اسکناس داره ازش تحویل میگیره. شبی که خانم رجوی رو دست به دست میدن به مسعود رجوی، فردا صبح آقای عبدالشمسی میرن جلو عکس 2 نفری اینها اینجوری وای میسن دولا میشه تحویل. مگه توهینه؟ خانم و آقایان، اینی که مریم رجوی قبلا زن عبدالشمسی بوده حالا زن مسعود رجویه یعنی قرمساقی، یعنی توهین دیگه. میگه توهین نکن. توهین متصادی با قرمساقی. آیا شورای ملی مقاومت، آیا خانم رجوی جزو اپوزیسیون جمهوری اسلامی هستند یا خیر؟ ملاک اینه، فقط هیچ چیز دیگری نیست. بحث اینی کی خوبه کی بده ما همچین بحثی نداریم. طرفداران رضا پهلوی یعنی جنبش ما هستیم، طرفداران شورای ملی مقاومت یعنی جنبش ما هستیم، طرفداران جنبش سبز یعنی جنبش ما هستیم. ما همه جنبش ما هستیم. خانم مریم رجوی عضو جنبش ما هستیم. خانم و آقایان، اینی که مریم رجوی قبلا زن عبدالشمسی بوده حالا زن مسعود رجویه یعنی قرمساقی، یعنی توهین دیگه. میگه توهین نکن. توهین متصادی با قرمساقی. خانم مریم رجوی عضو جنبش ما هست.